برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با توفیق و رضای الله رب العالمین درس امروز ما و شما انشاءالله آغاز میکنیم از کتاب دروس اللغة العربیه جلد اول است که سبق ما تمرینات شروع است. تمرین ششم را امروز حل میکنیم. صحح الترکیبات التالیه، میگه درست بکن همه جمله‌ای که در زیر می آید. در اینجا نوشته است بعضی جمله ها غلط نوشته است، آنها را درست میکنین و بعضی جمله ها درست است، آنها را شما میگین که درست است و یا غلط است. القلم الطالبی نوشته است، اینجا شما میبینید در اینجا این جمله غلط است. قلم الطالبی می باشد. القلم بالای الف لام نمی آید، مضاف است، در مضاف الف لام نمی آید. پیش بینید باب السیاره نوشته است، این هم همچنان غلط است. مضاف الیه مجرور می باشد، باب السیاره تی می آید، درست است. ببینید بنت حامدون نوشته است، همچنان این هم غلط است. بنت حامدین شما نوشته کنید. الرسول الله نوشته است، در اینجا هم الف لام را حذف میکنیم، رسول الله. اسم الولد اینجا نوشته است، اینجا هم همچنان غلط است، اسم الولدی می باشد. ابن المدرسی این درست است. محمد یا محمد، استاذ یا استاذ، خالد یا خالد، ولد یا ولد. تمرين بعده، اقرأ واكتب مع ضبط واخر الكلمات. بخوان و بنویس و همراه آخری نامها را، کلمات را ظاهر کردن یا ضبط کردن. یا علی یا عباس، شیخ یا شیخ، یا رجل یاسر، یا عمار، دکتور یا دکتور. به همین طور انتقال میکنیم به صفحه بعدی. اقرأ المثال الآتي ثم كون أسئلة مثله مشيرا إلى الصور التالية. این مثال ها یک مثال زیر دادگی است، این مثال را بخوانید. میگه باز به همین طوری که شما تصویرها را میبینید به همشکل اینها شما جمله جور کنید که اشاره به طرف همین صورتها باشد. مثلا جمله اول را اینها نوشته کردن، کتاب من هذا، این کتاب از کی است؟ و همچنان به همین ترتیب شما باید اینجا نوشته کنید. جمله های خالی را میبینید شما. قلم من هذا، قمیص من هذا، بیت من هذا. همچنان به همین ترتیب شما همچنان میتونید که در کتابچه های خود که کار خانگی گفته می شود نوشته کنید. اسم، در اینجا رقم دوم را ببینید. اسم الولد محمد و اسم البنت زینب. نام بچه محمد است و نام دختر زینب است. در این جمله مشاهده کنید. اسم المدرس حامد، نام استاد حامد است. ما اسم المدیر، نام مدیر چیست؟ ابن خالد فی المدرسه، بچه خالد در مدرسه است. و ابن حامد فی الجامعه، و بچه حامد در جامعه است. ابن المدرس فی الفصل، بچه استاد در صنف است. این ابن المدیر، کجا است بچه مدیر؟ به همین طور انتقال میکنیم به صفحه بعدی که تمرین بعدی آغاز می شود.
اقرأ ما يلي مراعيا قواعد نطق همزة الوصل. بخوان که هر آن مثالهایی که در تحت می آید قواعد همزة الوصل را به اشاره گفتن میگه، یعنی به ادا کردن لفظ همزه وصلی را چه قسم شما ادا میکنید به همون طور میگه قواعد ها را خیال کرده بخوانید. ابن محمد فی العراق و ابن حامد فی الهند. بچه محمد در عراق است و بچه حامد در هند. خرج ابن طبیبی. وقتی که ما و شما اگر در مابین همزه وصل در مابین بیا آن حذف می شود و اگر در شروع بیا آن را خوانده می شود. خرج ابن الطبیبی من البیت. بیرون شد بچه دکتر من البیت از خانه. ذهب ابن التاجر الى السوق. رفت بچه تاجر به طرف بازار. اسم المهندس فیصل و اسم الطبیب مسعود. نام انجینر فیصل است و نام دکتر مسعود است. ما اسم الرجل. ما اسم الرجل. نام شخص چی است؟ ابن من انت. تو بچه کی هستی؟ انا ابن الوزیر. ما بچه وزیر هستم. الکلمات الجدیده. کلمات های نوعی که در این درس ما و شما خواندیم. الرسول، الكعبة، الاسم، الابن، العم، الخال، الحقيبة، السيارة، الشارع، مغلق، تحت، هناك، المهندس. که تقریبا تمام این جمله ها را ما شما در درس های یعنی قبلی ما شما خواندیم که ضرورت به ترجمه نداره انشاءالله. سیارة المدرسی. در اینجا بینین بسیار یک اشاره به طرف یک قاعده مهمی کرده. سیارة مضاف، المدرسی مضاف الیه. ببینید در هر جا در مضاف که از تنوین نمی آید سیارة میاد. السیارة المدرسی گفته نمیتونیم، درست است؟ چرا که در مضاف الف لام نمی آید. سیارة مضاف، المدرسی مضاف الیه، درست است؟ تا همینجا کافی است. انشاءالله درس بعدی را باز انشاءالله ابتدا میکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.